بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آله و اصحابه و التابعین و من تبعهم باحسان الی یوم الدین. اما بعد، بینندگان عزیز و محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه طبق معمول به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه های بعدی ما به اون اسئله بپردازیم و انشاءالله جوابتون رو بگیرید. اولین سوالی که برنامه‌مون را با توفیق و عنایت الهی شروع خواهیم کرد اینه که میفرمایند قطع زمینی از کسی خریدم که نصف مبلغ رو به او پرداخت نمودم و نصف دیگر به صورت اقساط یعنی قسط بندی شده و میپردازم. حال اگر بخواهم که مبلغ کل رو به ایشون یه مرتبه یعنی یک جا به ایشون بپردازم و مقداری از قیمت تخفیف بگیرم، آیا این درست هست یا نه؟ ایشون میتونن حلال است که بهم تخفیف بدن یا خیر؟ اگر توضیح بدید ممنون میشم. خواهش میکنم برادر من. خب سوال واضح و آشکار هست، اینکه ایشون به هر حال زمین رو گرفتن با قیمتی که نصف مبلغ رو پرداخت شده و نصف مبلغ دیگه بر اساس حالا توافق فیما بین قسط بندی شده که هر ماه یا هر زمان معین قسطی داره میپردازه. حالا اگر بخواد قسمت هایی که باقی مونده، اقساطی که باقی مونده براش بخواد یه مرتبه یه جا پرداخت کنه و یک تخفیف هم حالا مالک بهش بده، این حکمش چی هست از نظر شرع؟ آیا این درست هست یا نه؟ عکس این مسئله میشه مسئله یک نوع رباست. عکس این مسئله که حالا مشتری پرداخت کننده قیمت نداره که بپردازه سر زمانش، سر وعدش، و از مالک میخواد که اون رو مهلت بده، نمیخواد بهش بپردازه بلکه میخواد بهش بگه که نمیخوام بپردازم برات، یک ماه دیگه به تأخیر بندازه. و طبعا اونجا دیگه مالک حالا نه طبق اخلاق اسلامی بلکه طبق دستورات حالا غیر اسلامی که یه مبلغی رو اضافی میکنه براش و اون فردم از روی اجبار میپذیره، چون نداره که بپردازه الان دیگه، بالاخره هر شرط و شروطی باشه میپذیره الان. اینه که مبلغی با بیشتر رو قبول میکنه. این میشه ربا که خداوند نهی کرده و اون رو ممنوع و حرام کرده و خواسته از مسلمانان که دست از این کار بکشن و به این عمل نزدیک نشن و تهدید یک نوع جنگ کرده کسانی که این کار رو پیشه بگیرن. اما عکس ربا که این مسئله هست، حالا قول صریحی و صحیحی درش که ظاهر باشه و علما متفق القول باشند نداریم که بگیم حالا این عمل ممنوعه، زیرا که ببینید چنانچه حالا صور خلافش با ربا خواهد اومد یا صورتاش اومد بیان خواهیم کرد. اینه که این مسئله خیلی از علما اون رو جایز دونستن، اکثرا اون رو جایز دونستن، یا بعضی از علما اون رو یه نوع تشبیه کردن یا قیاس گرفتن بر ربا و اون رو ممنوع کردن. بعضی گفتن به هر حال زیرا که حالا خلاف وعده کردن هست و پرداخت نکردن طبق اصول و برنامه‌ای که بوده هست شده، و از طرف دیگه میخواد حالا زمانش کم کنه. خب نه اینکه زمان بیشتر کنه، زمانش کم کنه و در مقابل این زمان کم میخواد چیزی رو فایده بگیره. در اصل به این تصور که فایده گرفتن در مقابل زمان هست، چه کم باشه چه زیاد باشه، میگن که چیه؟ گفتن جایز نیست. این رأی بعضی از فقهاست. اما جمهور فقها بر این هستن که این کلاً هیچ قیاسی یا هیچ تشابهی به اون به ربا نداره و بلکه برعکس میشه گفت این کاملا صحیح هست و درست هست و جایز هست و حلال هست، زیرا که این عمل طرفین دارن استفاده میبرند
مالک استفاده میبره که مبلغ کلی که حالا به صورت جز براش میاد یک زمان و در یک وقت به هر حال تحویل میگیره و اون چیزی که حالا میخواد تخفیف بده به هر حال مال خودش هست، رضایت خودش داره، هیچ ضرری نداره برای خودش و کسی رو متحمل ضرر نمیکنه. اینجاست که از این جهت چیه درسته. و همچنین شخصی که مشتری میخواد بپردازه از یک جهت ایشون جمیع مال رو میخواد یک زمان بپردازه، طبعا براش یعنی تکلیف آور هست، اما ایشون استعداد دارن، آمادگیشو دارن و از طرف دیگه فایده هم داره میبره، ایشون هم دارن فایده میبرن که جزئی از قیمت رو، جزئی از قسط رو براش چیکار میکنه، فرد براش به هر حال میبخشه، بهش میبخشه. اینجاست که چون طرفین دارن استفاده میبرند، طرفین مشکلی ندارند و هیچ اجباری وجود نداره در اینجا، خب جایز هست و صحیح هست. پس رأی جمهور و اختیار علمای عصر، شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله و از مذهب و روایت در مذهب شافعی هست و احمد هست رحمه الله که این امر رو پذیرفتن و جایز تونستن، زیرا که چنانچه عرض شد هیچ اجباری نسبت به طرف دوم وجود نداره که بخواد اجبارش کنن و متحمل ضرر بشه و از طرف دیگه هر دو دارن چیه به هر حال یک چیزی رو کسب میکنن، یک فایده رو دارن میبرند. از طرف باز از یک جهت ربا، اون فرد میگیم که مجبور شده، مضطر هست، ضرورت ایجاب کرده براش که چیکار کنه، طلب مهلت کنه از مالک، از طلبکار و در قبال اون طلبکار هم داره از موقعیت استفاده میکنه و یک چیز رو به هر حال شارژ میکنه، بیشتر تحمیلش میکنه و اونم بالاجبار میخواد بپذیره، بالاجبار داره میپذیره چون نداره. خب اینجاست که خیلی فرق میکنه، این که با رغبت میل خودشون باشه و چیزی هست که طرفین دارن استفاده میبرن، اما اونجا نه، اونجا دارن به هر حال سوء استفاده میشه از موقعیتی که پیش اومده، اما اینجا نه خیر، بلکه برعکس طرفین دارن چه کار میکنن، استفاده میبرن. پس اینجاست که چون مصلحت طرفین هست و هیچ ضرری وجود نداره، هیچ اجباری وجود نداره، میگیم که این صحیح هست و درست هست و دلیل هم دارن که رسول الله صلی الله علیه و سلم زمانی که یهود بنی نظیر را میخواستن کوچ بدن و برند به هر حال به منطقه دیگه، اومدن پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم و گفتن یا نبی الله، ما طلبهایی داریم که هنوز زمانش نرسیده که ما اون رو بگیریم و اگر بخوایم اینجا ترک کنیم طبعا این حق ما میمونه. رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه در حدیثی است که فرمودن که حالا میتونید الان طلب کنید و قسمتی رو از قسط عفو کنید، به هر حال ببخشید تا مالتون الان چه دریافت کنید، در مقابل دعوا و عجلوا، یعنی متعجلوا، یعنی بگذارید، یعنی ببخشید قسمتیشو و قسمت دیگر چیه الان دریافت کنید. دلالی هم وجود گفتن که این حدیث حسن است و به هر حال دلالت بر این داره که این عمل جایز هست و صحیح است. یک سوال بعدی ماست که آیا وساطت کردن خلاف دستورات اسلام نیست؟ آیا پارتی بازی اسلام این رو جایز و روا میدونه؟ خب ای کاش مثال زده بودین که ببینم منظور شما چی هست. از اون چی که از سوال شما برمیاد اینی که حقی داره ضایع میشه و حالا فردی رو از اون چیزی که حقش هست دارن منعش میکنند به واسطه افرادهایی، به واسطه مکانتهایی که افرادی دارند، به هر حال سوء استفاده هایی داره میشه از مکانت و از منصب و از قدرت و از اینا، حالا دارن حقی را پایمال میکنن، فردی را مانع میشن که به حق خودش برسه. از این جهت شما سوالتون رو به این نه فرمودین که حالا آیا این وساطت به این صورت درست هست یا نه. اگر چنین باشه و از چنین برداشت من درست باشه از سوال شما، طبعا میگیم نه و کاملا درست، حرام هست این عمل، کاملا درست میفرمایید، جایز نیست، شریعت این رو تایید نکرده و نخواهد کرد، زیرا که در اون چیزی که انسان در حق اون متساوی هستن، اون شخصی سبقت میگیره که به هر حال شرایطش داشته باشه
سزاوار باشه که به اون پست برسه. حالا یک مسابقه دخولی وجود داره، میگیم مثل کنکور، یا امتیازات در نظر میگیرند یا سواد در نظر میگیرند، یا به هر حال شروطی هست که فردی رو بر دیگری چه ترجیح میده که به این مقام یا منصب یا به هر حال موقعیت دست پیدا کنه. و اگر این شروط رو ما دور بزنیم میشه حرام و ناجایز و غیر اخلاقی که محکوم خواهد شد. پس وساطت به معانی مختلف و صورهای مختلفی داره. اگر وساطت به این باشه که فرد رئیس، وزیر، حالا قاضی باشه، به هر حال استاندار باشه، فرماندار باشه، بخشدار باشه، نماینده باشه، هر کی میخواد باشه، توصیه‌ای میکنه که به هر حال اون فرد خواهرزاده من هست، برادرزاده من هست، دوست من هست، کسی که برای من فعالیت کرده و مسائل دیگه. پس این میبایستی به هر حال سبقت بگیره و باید در این مکانت جا بگیره و به غض نظر از این که حالا چه شروطی داشته باشه، آیا لایق اون منصب هست از هر جهت یا نه، پس این میگیم حرام هست و این جایز نیست و این وساطت تخریبی هست. حقا که جامعه رو طبعا به فساد خواهد کشید، زیرا که منصب بر اساس اون چیزی که سزاوار هست داده نشده و طبعا در حدیثی است که میبایستی دیگه منتظر قیامت شد. اذا وسد الامر الى غیر اهله فانتظر القیامه، او کما قال صلی الله علیه و اذا امر واگذار شد، امور واگذار شد به دست نااهلان، حالا دیگه باید منتظر قیامت شد. زیرا که اینها نه توان اینو دارن که طرحهایی بدن که تا جامعه رو بکشن بالا و عدل و عدالت رو به کار بگیرند و نه توانایی مقابله با مشکلات و در رفع مشکلات میتونن سهیم باشن، زیرا که اینا چیزی ندارن، جیبشون خالی است و به هر حال از پست و مکانتی که دارند فقط من باب نام و شاید درآمد باشه که گرفتن، نه به عنوان این که اینها مستحق هستند. در اینجا طبعا جامعه به فساد خواهد کشیده شد و به هر حال فساد طغیان خواهد کرد. اما به غض نظر به وجه دیگریش که بخوایم بنگریم، وساطت، اگر وساطت میانجیگری بین دو شخصی که با همدیگه اختلاف دارن به خاطر حالا مسائل شخصی، مسائل مالی و از همدیگه قهر کردن، برادر هستن، خویشاوند هستن، عموزاده هستن و یا اینکه به هر حال همشهری هستن، اینها شما وساطت میکنید، از این میخواهید که به هر حال یکم کوتاه بیاد، از دوم میخواد کوتاه بیاد، یعنی دارید وساطت میکنید، میانجیگری میکنید تا این که به یک نقطه عطفی برسند و اینها در کنار همدیگه برادروار زندگی کنند. این طبعا درست هست و صحیح هست و اسلام بهش دستور داده و اسلام این رو تشویق کرده و این را از ما خواسته که آمر به معروف باشیم و ناهی از منکر باشیم. پس این یک اصل هست در اسلام که میبایستی ازش استفاده بشه و این جایز هست و درست است. انشالله که جوابتون داده باشم. ظاهرا ما یه میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه انشالله به سوالات جدید میپردازیم. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم برمیگردیم به برنامه خودمون و سوال بعدیمون که برادری میفرمایند اگر کسی کاری رو عهده‌دار شده باشه که انجام بده و بخواد کسی دیگه رو به جای خودش بفرسته تا کار را به هر حال به حد مطلب برسونه، آیا این گناه هست؟ اگر هم به نفس قیمت باشد و اگر کمتر از اون باشه چطور؟ درست. فکر کنم سوال واضح بود، این که فردی عهده‌دار یک انجام عملی شده و حالا به جای اینکه خودش بخواد این کار رو انجام بده، یه فرد دیگری رو اجیر میکنه، کرایه میده که به جای اون چی کار کنه، کار کنه و اون عمل رو به مطلب برسونه.
و به مقصد برسونه. حالا این کرایه دادن و کسی دیگه رو به جای خود فرستادن، این عمل صحیح هست شرعاً و اون اضافی حقوقی که خودش برداشت میکنه طبعا شخصی که میفرسته کمتر داره میگیره دیگه. حالا این براش حلال هست یا نه؟ ببینید کارهای اون چیزی که شما عهدهدار شدید یا این هست که مقصود اینه که این کار صورت بپذیره. مثلا حالا کسی میخواد شما رو اون رو برسونید به شهر دیگه، به عنوان مثال به عنوان تاکسی. خب شما میتونید که پسرتون، برادرتون، کسی دیگه اصلا تاکسی دیگه براش فراهم کنید تا اینکه اون رو به مقصد برسونن، یا اینکه حالا وسیله‌ای هست که میبایستی به هر حال درست بشه. خب شما کسی دیگه به جای خودت اختیار میکنید، شاید این فردی که اختیار میکنید از خودتون هم بهتر باشه، اداش بهتر باشه، فعلش بیشتر باشه، علمش در اون مسئله بهتر باشه. خب به جای شما این کار رو انجام میده و اون چیزی که صاحب یعنی ارباب میخواد چیه؟ خب دست پیدا میکنه بهش دیگه، اینکه میخواد این کار انجام بپذیره و انجام پذیرفته. حالا چه کسی این کار رو انجام داده، یعنی فرد درش تأثیر نداره، مرد باشه، زن باشه، به هر حال کوتاه قد باشه، بلند قد باشه، آقای احمد باشه، عبدالله باشه، هر کسی میخواد باشه، مانع ایجاد نمیکنه، بلکه شاید ادا بهتر هم بوده باشه. خب در اینجا این مسئله هیچ مشکل ایجاد نمیکنه و درست هست و صحیح هست و طرف هم به اون چیزی که ملزم بوده به هر حال پایبند بوده و دست به هر حال اون چیزی که پذیرفته پایبندی داشته بهش و کار رو انجام داده و حالا درسته، هیچ مشکلی هم ایجاد نشده، اون فردم ضرر نکرده و فایده خودش رو برده و طبعا کار براش صورت پذیرفته. اما اگر کارهایی باشه که ملزم این باشه که حتما خودتون باشین، فرد خودش باشه، اون فردی که به جای شما شاید کار کنه، شاید مثلا اون به حساب متقن نباشه در اون کار، یعنی اون امتیازی که شما دارید اون نداشته باشه. به اون مثال من یک لوحی دادم که خطاطی کنید، از خط شما من خیلی خوشم میاد و شما به هر حال شخص نمونه‌ای هستین در این باره و این خط لوح نویسی برای من طبعا خط شماست که اون رو به هر حال مجلل و زیبا و خوب میکنه و دلچسب میکنه، باعث اختیار میشه. اما کسی دیگه شاید باشه، شاید اون ذوق و اون سلیقه و اون به هر حال تقننی که میبایستی داشته باشه نداشته باشه. خب اینجاست که من شاید نپذیرم، خوشم نیاد از اون خطش. اینجا میگیم که حالا درست نیست که شما به جای خودتون پسرتون بفرستید که داره یاد میگیره. نه، خب اینجا حتما میبایستی خودتون این کار رو انجام بدید. ایشون که لوحه رو به شما سپردن که انجام بدید، یعنی چون شما رو میشناخته، این کار از دست شما برمیاد، از شخص شما برمیاد. شما اینجا نمیتونید دیگه حالا کسی دیگه اجار کنید و الا خب طرف میرفتن به فرد دیگر رو بهش میدادن، به اون میداد که کارشو انجام بده. اینجاست که اگر فعلی به هر حال که لازمش این باشه که خودتون دستن در کار باشین، پس اینجا جایز نیست که شما به کسی دیگه واگذار کنید. اما اگر منظور به هر حال ساخت و سازی باشه، اینکه کار صورت بپذیره، شما بخواد کسی دیگه رو به اختیار کنید، مانعی نداره و صحیح هست ان شاء الله تعالی. سوال بعدی ما این است که بله قبلا هم به نظرم یه بار رسید اما خیلی سریع گذشتیم، آیا یک خانم میتونه موهای سرش رو کوتاه کنه یا اینکه این عمل گناه داره؟ ببینید خواهرم، اون چیزایی که این رو ممنوع میکنه و وصف حرمت به خودش میگیره چند چیز باشه. اولا اینکه یک نوع خطراتی است که شاید در خود شما به وجود بیاد، یعنی اخلاق مردانه بگیرید و از انوثت خارج بشید، یعنی تشبیه به مرد شدن در بسی از کارها و افعالها و این صفات، این باعث حرمت یک فعل میشه. اینکه خب حالا دیگه شما به عنوان مثال با بسی کاراتون همون اخلاق مردی بگیرید، در مقابل شوهرتون بخواید قرار بگیرید، خب این شاید اون ارتباط خانوادگی شاید بشه سست بشه. از یک جهت. از جهت دیگه اگر شوهر اجازه بده
خب زیرا که چرا میگیم شوهر مگر زن حق نداره برای مسائل شخصی خودش به هر حال تصمیم بگیره؟ بله، اما اون چیزی که هست اون محبت و دوستی و خوشبختی شماست در کنار همدیگه، با همسرتون در کنار همدیگه. این یک اصله از این که انسان خودش دلش بخواد که حالا اینو بپذیر، این انجام بده یا این انجام نده. اگر با تشاور به همدیگه باشه، یعنی مشاورت باشه با همسرتون و همسرتون بخواد و از این عمل شما خوشش بیاد، خب خیلی هم خوبه، جالبه، مناسبه، هم خودتون زیباییتون رو به دست میارید مثلا که به نظرتون خودتون خوشتون میاد و هم این که ایشون راضی هستن و ایشون باعث این نمیشه که از شما دوری کنه. اما اگر ایشون خوششون نیاد یعنی چی؟ یعنی این که خب نمیتونه به شما به هر حال نگاه کنه و نمیتونه اون محبت و دوستی و در کنار هم بودن و نزدیکی به هر حال در کنار هم قرار گرفتن به هر حال اون صورت بپذیره. زیرا که با حالا ببینید خانم‌ها آرایش میدن خودشون دیگه، برای همین که انسان که دل شوهرشون رو به دست بیارن، با بیشتر به هر حال الفت پیدا کنن از این مسائل. اما شریعت ببین برای حتی مردان میگه که برای مردان هم باید برای همسرشون تجملات داشته باشن، لباس زیبا و عطر به کار ببرن، خودشون مرتب کنن، منظم کنن. زیرا که چنانچه بعضی از بزرگان دین میفرمایند دوست دارم خودم را برای همسرم به هر حال مجلل کنم و همچنان که دوست دارم زنم خانمم برای من به این صورت کار کنه. پس طرفین حق رو بر همدیگه دارند. پس اگر این عمل شما باعث رضایت ایشون هست، طبعا درست هست و صحیح هست و حرام نیست. و الا اگر ایشون نخواهند و یه تشبیه بشه به مردان، عمل شما با طبعا اینجا میگیم که حرام هست و جایز نیست. عموما موی بدن انسان چه بعضی از موهاست که دستور هست برطرف کردنش، مثل به هر حال موهای زیر بغل و همچنین عانه، اینها میبایستی چیکار کنه؟ برطرف بشه. خب زیرا که سبب نفور بین زن و شوهر بشه. و بعضی از موهاست که شاید برطرف کردنش حرام باشه، مثل موهای ابرو. به هر حال علت و حکمتش شاید ضرری است که به فرد میرسه. و بعضی از موهاست که حکمی نداره، حالا مثل همچون شما فرمودید موی سرش، مثلا موی دست و پا، حکمی براش نیومده که این جایز است، هر به اون نحوی که برای خانم بهتر باشه اون رو انجام میده و هیچ مانعی هم نخواهد داشت. یک سال است در نماز که میفرمایند اگر کسی نماز میخونه و رکعت دوم یا سوم وارد مسجد بشه با امام بخونه، در این رکعت که با امام ملحق شده یا به امام رسیده، آیا سوره هم باید بخونه؟ ببینید سوره بعد از فاتحه این مستحب، سنت، جزء ارکان و واجبات نیست. حتی اگرم کسی نخونه نمازش باطل نشده، مخالفت کرده با سنت، مستحبی رو از دست داده و ثوابی ازش کم شده. اما اینکه حالا بگیم نمازش باطل شده باشه، نه، نمازش باطل نشده. اما ببینید که رکعت اول و دوم امام ظاهرا شمایی که تازه به شما ملحق شدید نبودید، ایشون سوره رو خوندن، حمد، فاتحه بعد طبعا هم خوندن قبل از سوره و شما و اونایی که مأموم هستن دیگه فقط چیه به هر حال بعد از خوندن سوره حمد که حمد میخونند، سوره رو فقط گوش میکشن و بعد از امام تبعیت میکنن. شما هم که رکعت سوم و چهارم امام رسیدین که برای شما رکعت اول و دوم است، اگر فرصت پیدا کردین سوره رو بخواید بخونید خوب بس، مانعی نداره، مستحب هست، سنت رو به جا آوردید. اگر وقت پیدا نکردین دیگه تبعیت امام براتون واجب تره، یعنی متابعت کردن از امام چیه؟ لازم تره. انما جعل الامام لیؤتم به، امام قرار داشت تا اینکه مردم بهش چیه؟ نمازشون اتمام کنند، ازش تبعیت کنند. پس شما میبایستی از امام تبعیت کنید. رکعت اول و دوم شما خودتون که سوره هست الان دیگه بنا به احترام امام ظاهرا ازتون چی ساقط میشه، بنا به تبعیت از امام ازتون ساقط میشه، مانعی نداره. اما رکعت سوم و چهارم شما
بگیم که بشه رکعت اول و دوم، نه، چون چیزی انتقال صورت نمیگیره. بعضی از علما گفتن حالا که سوره اول و دوم نخوندین، در رکعت اول و دوم سوره نخونده نشده، شما میتونید در اینجا بخونید، اما عموما بر این هستن که رکعت سوم شماست و چهارم یه سوره درش اصل اینه که سوره وجود نداره بعد از فاتحه خونده بشه. پس شما اگر نخونید درست همون ترتیب نماز رو رعایت کردین و اگر بخونید هم مخالفتی نکردین و نمازتون باطل نخواهد شد. برادری پرسیدن که برای عقیقه فرزندانم یک گوسفندی خریدم، برادرم میگه از اون گوسفند خوشش اومده و میخواد اون رو بگیره برداره که به جای اون گوسفند دیگری بهم بده. آیا این تبادل که من برای این عبادت میخوام درست هست یا نه؟ اگر جواب بدید ممنون میشم. بله، ببینید عقیقه فرزند واجب نیست که بگیم فرض باشه و این برای حکم خودش، خود عقیقه سنت هست و مستحب هست و انسان اگه توانایی داشته باشه بهتر این هست که چه کار کنه؟ عقیقه کنه، عقیقه فرزندانشو بده. و این همون گوشتی است که شما ببینید در زمان ولادت، حالا تولد فرزندتون، نوزادتون، به مردم شیرینی میدید، دعوت میکنید. خب اگر دعوت بر همون فقط سفره شیرینی اینا باشه، شما میتونید حالا یک عشایی هم بهش اضافه کنید، یعنی یک ذبیحه‌ای داشته باشین، گوسفندی رو سر ببرین و گوشتش رو به هر حال بپزین، هیچ معنی نداره، بپزین، در منزلتون دعوت کنید حالا خویشاوندان، دوستان، عزیزان تا بیان به هر حال با شما صرف نهار، عشا، هر چی میخواد باشه کنن و این میشه عقیقه. شما به قصد عقیقه هم بدین، خیلی خوب هست. لازم نیست که حتما گوشتش حالا کیلو تقسیم کنید، نه، شما میتونید این درش آزاد، شما آزاد این درش که به صورت کیلو تقسیم کنید، مردم رو بپزید، مردم رو دعوت کنید، به هر حال به هر نحوی که باشه جالب هست. و اینطور هم نیست که فقط فقرا حق داشته باشن، نه خیر، شما میتونید به فقرا و غیر از فقرا و خودتون با هم به هر حال چی مصرف کنید. دوستان، عزیزان، ولو فقیر نباشن ولو غنی باشن، به عنوان هدیه میتونید بهشون بدید. حالا معنی نداره که چند نفری هم هستن که مستحق هستن زکات هستن، مستحق زکات و زکات بگیر هستن، معنی نداره و اونا هم بهشون پرداخت میکنید و میدید. خب معنی نداره، این همون عقیقه هست. اما سوال ما انشاءالله تکمیله اون بعد از این میان برنامه. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم. برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود. ببخشید من به هر حال قبل جواب سوال حالا مقدمه اون رو بیان شد خدمتتون، اما اینکه گوسفند رو میشه تبادل کرد، اون چیزی که شما خریدید برای عقیقه میتونید اون رو عوض کنید با یکی دیگه. بله میشه این رو انجام داد، زیرا که شما نظر نکردین که این حیوان معین شده، این حیوان معین برای این فعل. اگر شما گفته باشین که این گوسفند به هر حال سیاه رنگ، به هر حال مایل به سفید که شما خریدید به این قیمت، این خلاص به هر حال خود این رو به عنوان مثال معین کردین، نظر کردین برای چی؟ برای حالا یا قربانی باشه، عقیقه باشه، هر چی میخواد باشه. حالا این که معین کردین، این در اصل میبایستی در اون عبادتی که شما معین کردین به کار بره، زیرا که شما معین کردین یعنی که نپذیرفتین غیر از این چیزی دیگه باشه. حال اگر این مرد شما مسئول نیستین. اما اگر که معذرت میخوام، شما میخواید عقیقه بدین، شما میخواید این عبادت رو به جا بیارین، حالا گوسفند چه گوسفندی باشه معنی نداره، شما گوسفند خریدین که این کار رو انجام بدین، حالا به هر حال پشیمون شدین گوسفند دیگه رو آوردین، معنی نداره، زیرا که شما فعلتون با تعیین به هر حال حیوان در تعیین نکردین برای انجام این فعل. شما پس برادرتون میتونه، شما میتونید اگر اجازه بدید بردارن و یکی دیگه رو به جاش بیارن. خب سعی باشه که به همون وزن و همون گوشت و به هر حال این باشه که دیگه لااقل ضرری نکنید شما دیگه، معنی نداره. به هر حال شما میتونید این کار رو انجام بدین و حتی برادرتون هم خوشحال بشه
و شما هم عبادتتون رو انجام دادین. برادری میفرمایند که پدرم 1 سال هست که فوت کرده، مریض بوده و دکتر بهش گفته بوده که روزه نگیره. بعد از مدتی ایشون فوت کردن. آیا روزه‌ای که نگرفته ما باید چیکار کنیم؟ آیا کفاره بدیم یا اینکه به جاش روزه بگیریم؟ اگر توضیح بدید. ببینید، شما میفرمایید که پدرتون بیمار بوده، مریض بوده و نتونسته روزه بگیره بنا به توصیه پزشک و دارویی که مصرف میکرده. مثلا ایشون نتونستن روزه بگیرن اما بعد از مدتی فوت کردن. خب اگر ایشون روزه فرض رو نگرفتن، خوردن بنا به علت مریضی و این مریضی براشون به هر حال باش بوده تا اینکه فوت کرده، یعنی ولو که 3 ماه بعد از رمضان، یعنی شوال، ذوالقعد، ذوالحج ایشون زنده بودن و در ماه محرم سال جدید میگه فوت کردن. اما در این مدت ایشون همون بیماری رو داشتن یا اینکه تا اندازه بهبود پیدا کرده بودن اما داروها رو مصرف میکردن، یعنی در حدی نبوده که بخواد روزه بگیره و روزه هاش رو قضا کنه. ایشون الان فوت کردن. خب هیچی بر شما نیست و هیچ گناهی هم ایشون ندارن، زیرا که فمن کان مريضا او على سفر فعدة من ایام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. خب تیسیر در اینجا مطلوب هست و ایشون عدة من ایام اخر این براش پیش نیومده، یعنی در همون حالت بوده که فرصت پیدا نکرده، فرصت بهبودی براش نیومده که فراهم نشده براش که بخواد روزه بگیره و قضا کنه. پس در این صورت ایشون قضا براشون نیست و فدیه‌ای هم وجود نداره و شما هم مکلف نیستین که به جاش روزه بگیرین. حالا اگر میخواد کسی تطوع کنه و بگه نه خیر، من دوست دارم که در این 1 هفته آخری که پدرم روزه نگرفته میخوام به جاش روزه بگیرم تا اینکه لااقل از دنیا که رفته این 7 روزه رو به هر حال نصیب شده باشه، مانعی نداره. در حدیث داریم اجازه هست که کسی که روزه واجب داشته باشه، کسی که در از فرصت براش گیر اومده، یعنی فرصت داشته روزه بگیره نگرفته، سعی میکنم که بگم توضیح بدم براتون. اینجاست که حالا میخواد بگیره، براش مانعی نداره، اجر خودش داره و اونم اجر ثوابش اضافه خواهد شد ان شاء الله تبارک و تعالی. اما کسی که مریض بوده، پزشک طبعا تأکید کرده که روزه نگیره، روزه هم نگرفته، بعد از حالا رمضان، بعد از 2 هفته 3 هفته 1 ماه بعد از رمضان شفا پیدا کرده، از دارو کنار گرفته و بازم بوده چند ماه بعد، فکر کنید 2 ماه بعد هم زنده بوده اما سر کار میرفته و فکر کرده که به عنوان زمستون ایامش کوتاه‌تر هست، خنک هست و تشنه نمیشه و میتونه اون زمان روزش رو قضا کنه. چیکار کرده؟ تأخیر میاندازه تا اون زمان، اما عمرش وفاداری نکرده و فوت کرده. حالا اینجا بله این روزه قضا داشته، زیرا که فرصت هم براش فراهم شده، اما روزه نگرفته بنا به توقعی که داشته که حال روزای کوتاه و سرد براش بهتر هست، هم برای سلامتیش هم برای خودش به هر حال که سر کار هست. اینجاست که اینجا دیگه روزه هست که میبایستی اولاتر اینه که شما به جاش روزه بگیرین. اولاتر کفاره هست یا روزه گرفتن؟ میگن نه، اولاتر اینجاست که ولیش، فرزندانش، نزدیکانش، خویشاوندانش براش چیکار کنن؟ روزه بگیرن. این افضلتره و بهتره از کفاره و فدیه دادن. اما کفاره اگر بخوان بدن مانعی نداره که هر روز 1 وعده غذا ها رو درست کنن، بپزن، یه فقیر رو بیارن، یعنی که 10 تا فقیر رو بیارن 10 روزی که مونده براش، در مقابل هر روز 1 وعده غذا رو به فردی به هر حال بدن. امیدوارم که به هر حال جوابشون رو گرفته باشن. سوال بعدی ما میگه که اگر کسی به امام مسجد اقتدا کنه ولی در نیتش این نباشه که بخواد پشت سرش نماز بخونه، خب
آیا این نمازش درست هست یا نه؟ بله. خب ظاهرا از امام خوشش نمیاد، حالا به هر علتی ایشون نوشتن البته که قرائتش خوب نیست و از این مسائل. در ظاهر میخواد ازش تبعیت کنه تا اینکه متهم نشه که با امام جر و دعوا داره، با امام مخالفت داره میکنه مثلا، اما در حرکات ازش تبعیت میکنه، اما در اصل داره خودش به تنهایی نماز میخونه. آیا این صحیح هست؟ اولا که قرائت امام که درست نباشه، یعنی اون اگر قرائت در فاتحه اشتباه بخونه که معنا به هر حال جمله عوض بشه، اینجا میگیم که خب حالا امام قرائتش اشتباه است. اما اگر فکر میکنید که در غنه داره اشتباه میکنه، در مد کوتاه میکنه، در به عنوان مثال حالا در اظهار و اخفا داره دچار اشتباه میشه مثلا، اما سوره فاتحه رو دقیق میخونه، درست میخونه، اعرابش صحیح هست و درست هست، اینجا سزاوار نیست که شما بخواید پشت سرش نماز نخونید. حالا اگر برید مسجد دیگه نماز بخونید، امکان داشته باشه براتون، خب کسی که صداش بهتره، کسی که قرائتش جالبتره، قشنگتره و احکام تجوید رو رعایت میکنه و طبعا اولاتر و بهتر و افضلتره. و اما اگر فاتحه شما نمیتونید برید مسجد دیگه، ایشون فاتحه هم درست میخونن، پس به هر حال میبایستی صبر کرد و تحمل کرد و به نحوی دیگه باش کار کنید اگر امکان داشته باشه تا اون اصلاحات در قرائتش انجام بده و نمازتون رو میبایستی ازش تبعیت کنید و این اولاتر رو بهتره. حال اگر در سوره فاتحه هم اشتباه میخونه و یا به هر علتی شما نمیتونید پشت سرش نماز بخونید که بگید اگر چون اشتباه میخونه در فاتحه و علما معمولا و طلاب علم که در قرائت قوی تر هستن، از نظر علمی بهتر هستن، خب بهتره که پشت سر این نماز نخونن، جای دیگه نماز بخونن، نه اینکه سبب خلاف و جنگ و دعوا و اینها بشن، نه خیر، برن مسجد دیگه اصلا سر صدا راه نندازن. اما به هر حال میشه این کار کرد که در ظاهر ازش تبعیت کرد و در باطن در خلاف بود، یعنی تضاد در نیت باشه، نیت انفراد داشته باشه ایشون. آیا درست هست یا نه؟ بعضی از علما گفتن نه خیر، زیرا که تفاوت نیت هست، اون نیت به هر حال مفارقت کرده، شما مفارقت کردید، ایشون نیت جماعت دارن و در نیتتون با عملتون داره کاملا در تضاد هست. عملتون نشون میده که داره تبعیت میکنید، اما در نیت شما از کسی تبعیت نمیکنید، پس نمازتون به این صورت درست نیست. بعضی از علما اینو گفتن، اما بعضی از علما بر این هستن که درست هست، میشه که شما نماز خودتون میخونید، در ضمن زمان که رکوع میکنن شما هم رکوع میکنید، زمان که بالا میان شما هم بالا میایید و همچنین در حالات سجده و اینا. اما نبایستی در این حالت شما دیگه منتظر بمونید زیاد، یعنی نماز مثلا تمام شده، شما قرائتتون تمام شده، حالا منتظرین که جناب امام که در ظاهر امام شما هست قرائتش تمام بشه و بره رکوع مثلا. خب شما میبایستی اینجا سوره‌های بلندتر رو بخونید تا اینکه بتونید هر وقتی بخواید رکوع کنید، شما منتظر کسی نباشید. اگر بتونید به این صورت مراعات کنید مانعی نداره و اجازه دادن که شما به این صورت نماز ادامه بدید و در ظاهر شما دارید تبعیت میکنید، اما عملا در نیت و باطنا نه، شما نماز خودتون دارید میخونید و این درست هست و مانعی هم ایجاد نمیکنه و اجازه دادن علما این رو جایز دونستن که این کار بشه و مانعی نداره. سوال بعدی ما که حالا اگر وقتی هم داشته باشیم البته، میگه که حکم خوابیدن در مسجد چی هست؟ آیا یا بهتر بگم سوال قبل از این یک سوالی است که مربوط به همون سوالاتی است که قبل از این مطرح شده بود، معذرت میخوام. میگه که اگر زن عذر شرعی داشته باشه و بخواد در روز جمعه در وقت عصر به هر حال عبادت رو انجام بده، اینجا چه کار کنه؟ در صورتی که حالا معذور هست، عادت ماهیانه هست و نمیتونه نماز بخونه، این باید چه کار کنه که این اجر و ثواب گیرش بیاد؟ ببینید
اولا در حدیث است که بله منظورش اینه که در حدیث از روز جمعه میگه وقتی است که هیچ في الجمعة ساعة لا يوافقها عبد مسلم قائم يصلي فسأل الله خيرا إلا أعطاه او کما قال صلی الله علیه و سلم. حدیث صحیح هست، متفق علیه هست. یعنی روز جمعه وقتی درش قرار داره که هیچ بنده مؤمنی در حال عبادت و نماز نیست و چیزی از خدا بخواد در اون زمان مگر که خداوند اون رو بهش میده. یعنی جمعه یک امتیاز خاصی داره بر سایر ایام که خداوند یک زمانی رو درش قرار داده که اون زمان اگر من و شما در حال عبادت و دعا و نیایش باشیم و چیز از خدا بخوایم چیه؟ خداوند به لطف و کرمش اون به استجابت میرسونه و اون رو قبول میکنه و اون رو بهت میده. میفرماید که خواهرمون میفرمایند که من میخوام این وقت رو از دست ندم. حالا معذور هستم شرعاً نمیتونم نماز بخونم، پس باید چی کار کنم؟ ببینید اولا این که ایشون فرمودن وقت عصر، این یکی از قولهای علماست و بنا به دلیلی هم که وجود داره که وقت مستجاب همون لحظه همون وقت عصر هست، هنگام غروب، نزدیک غروب آخرین لحظات روز جمعه. این یک روایت هست، اما این نیست که بگیم حالا این وقت همون وقت تمام شده است و السلام. نه، دیگر حدیث دیگری هم داریم که شاید قوی تر هم باشه و بازم روایت اومده که اون زمانی است که امام از منبر بالا رفته و بر مردم سلام میکنه و تا این که و خطبه رو میخونه تا اینکه از نماز خارج بشه، تا اینکه نماز تموم بشه. یعنی وقت استجابت نماز زمانی است که امام میره برای منبر و خطبه رو به خود شروع کنه تا آخر نماز. این وقت مستجاب هست و انسان باید نماز بخونه. و علی کل حال اینطور نیست که اگر شما معذور باشین دیگه نماز نتونید، دیگه وقت از دست رفته. هر وقتی باشه شما میتونید دعا کنید، دعا دیگه نیاز به طهارت نداره. شما میتونید ذکر داشته باشید، تسبیح داشته باشید، توبه کنید و این مسائل ها که ان شاء الله مستجاب خواهد شد و اون وقت مناسبی است. پس حتما لازم نیست که انسان بخواد وضو بگیره و نماز بخونه. شاید منظور از صلات اونجا منظور دعا و نیایش اینا باشه. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده، وقتی نداریم و تا برنامه بعدی سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.